بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخوایم براتون چک کردن پاسورد با اساس بارکد براتون یاد بدیم. ما البته با اساس بارکد میخوایم امروز فرم خود چیزی کنیم چک کنیم. در نخست میایم سر منو کلیک میکنیم. سر منو که کلیک کردیم بخش جستجو میام. وقتی بخش جستجو که آمد سر بخش جستجو کلیک میکنیم. کلیک کردیم برای ما صفحه ما بارکد برای ما باز میشه. وقتی که باز شد صفحه بارکد بر ما باز میشه. در بخش جستجو با اساس بارکد چیز میکنیم کلیک میکنیم. وقتی که با اساس چیزی کردیم با اساس بارکد کلیک کردیم بر ما صفحه مکمل بارکد بر ما باز میشه. صفحه بارکد که است فقط دو گزینه داره یا دو بخش داره. یک گزینه بارکد است و بخش دومی که است بخش تاریخ تولد است که نمونجا باز با فرمی که ما ثبت نام کردیم با اساس همون که ما کدوم تاریخ تولد زدیم در هم چیزی میکنیم میرسانیم و ثبتش میکنیم. ما اینجا یک ثبت نام کردیم میخوایم امور چیزی کنیم براتون یادآوری کنیم یا مشخصاتشان با اساس بارکد ازشان میگیریم میایم اینجا سرچ میکنیم و براتون چیزی میکنیم فرم ثبت نام را دانلود میکنیم. اگر فرم تاریخ برای ما داده باشه فرم نهایی برای ما داده باشه میتونیم اونها را هم چیزی کنیم دانلود میکنیم. در نخست ما میایم امی بارکد که هست البته مکمل بارکد میگیریم که بارکد وقتی که ما ثبت نام میکنیم در فرم کدوم چیزایی که نخست نوشته شده باشه همون بارکد ماست. بارکد میگیریم کپیش میکنیم اینجا میاریم شو که کپی کردیم یا شمارهشان میاریم نمیشیم میکنیم ثبتش میکنیم. وقتی که ثبت کردیم زدیمشان در گزینه بارکد بعد از او تاریخ تولدشان میایم. وقتی که تاریخ تولد گرفتیم بعد از او بخش جستجو را کلیک میکنیم و فرم خود دانلود میکنیم. تاریخ تولد اینطور انتخاب میشه که اول سال انتخاب میکنی بعد از ماه انتخاب میشه بعد از ما تاریخی که ثبت نام تاریخی که تولد شد امور انتخاب میکنیم. سال انتخاب کردیم ماه انتخاب کردیم و فعلا میم روزش هم چیزی میکنیم انتخاب میکنیم. روزش انتخاب کردیم بعد از او گزینه جستجو رو چیزی میکنیم کلیک میکنیم تا برای ما فرم نهایی فرم ثبت نام را چیزی کنه پیدا کنم. فرم بر ما معلوم شد که این نفر ثبت نام کرده فرمشون برآمد. این مکمل مشخصاتشان است. این مرحله نخست است. این مرحله اول است. در مرحله اول تمام چیزها مثلا اسم پدر کلان تذکیر اندازه قد رنگ این چیزها مکمل است. و بعد مرحله دوم کی است. در مرحله دوم البته عکس است تذکیر است عکس است و امضا است. البته بعد از مرحله سیوم است. سیوم که است مربوط پستخانه میشه که کدام ولایت بریم با میترشیم. ما فقط که کار دارم البته فرم خود که دانلود میکنیم با مرحله نو به چیزی کنیم مراجعه کنیم. وقتی که با مرحله نو رفتیم البته این مرحله نو هست فقط در بخش مرحله نو فقط کار ما در چیز است باید چاپ است. چاپ فرم باید چیزی کنیم کلیک کنیم. سر چاپ فرم که کلیک کردیم نمیجا وقتی که کلیک کردیم بر ما مکمل ورقی که ما ثبت نام کردیم به شکل پی دی اف بر ما چیزی میشه دانلود میشه. وقتی که دانلود شد اونها را چیزی میکنیم بازش میکنیم که میبینیم که مشخصات ما درست است یا درست نیست. اینا فرم دانلودش میبینیم که بارکد هم بارکد است مشخصاتش هم است تمام چیزها درست است. فقط گزینه اول سرخ است رنگ سرخ اول است. وقتی که تاریخ بر ما بود میجا نشان میتم یک تاریخ مشخص میکنه یا بر ما یک دو ورق بر ما چه میشه مثل این یک نمونه است و مثل این براتون نشان میتم که این ورق کی است. البته
البته مربوط وقتی که برای ما تاریخ مشخص کنه یا فرم نهایی را برای ما مشخص کنه که می تاریخ چا میشه، مثل می یک تاریخ بر ما میته که 12/13 است، یعنی به می تاریخ فرم نهایی بر ما چا میشه. و اگر تاریخ بر ما داده باشه یا فرم نهایی بر ما داده باشه به مثل می است، یعنی برنگ سرخ که از شروع الا ختم رسمیات میگه مکمل می فرما فقط در ولایت ها 3 روز الا 1 هفته وقت داره و در مرکز تا 1 الا 3 ماه وقت دارم. باید به می تاریخ چیزی کنی مراجعه کنی و بالا کی است مربوط امیرتش یا راست پاسپورت. اگر کابل باشه نموجه بجای خوست کابل نوشته می باشه، اگر دیگه ولایت ها باشه باز بجای خوست دیگه ولایت ها نوشته شده باشه. هر ولایت که نوشته بود باز به مو ولایت مراجعه میکنی و به متریک میشیم. امید داریم که ویدیوتون خوشتون آمده باشه و لینک های تمام می بارکود و سایت راست پاسپورت و تمام چیزها را در دیسکریپشن میمونیم، باز میتونی که مورا ببینیم. و برای حمایت از ما البته کانال ما را کانال چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و با دوستان خود شریک بسازید تا مردم آگاه شوه، تا مشکلات در بخش پاسپورتشان حل و فصل شود. تشکر، زنده باشید.